فصل 17. کجا هستید و می‌خواهید کجا باشید؟ اگر سیستم تعیین موقعیت جهانی را دیده باشید، همان سیستمی که امروزه در وسایل نقلیه در دسترس است. آنتن از روی سقف وسیله نقلیه پیامی به ماهواره‌های آسمان می‌فرستد که موقعیت فعلی شما را شناسایی می‌کند. وقتی مقصد مورد نظر خود را از طریق صفحه کلید وارد می کنید، کامپیوتر مسیر بین جایی که در آن قرار دارید و جایی که می خواهید بروید را محاسبه می کند. صفحه نمایش فاصله ای را که باید طی کنید به شما اطلاع می دهد و بهترین مسیر برای رسیدن به آنجا را به شما پیشنهاد می کند. وقتی سفرتان را شروع می کنید، سیستم به صورت شفاهی یا نوشتاری مسیرهای دقیقی که شما را به مقصد جدیدتان هدایت می کنند به شما می دهد. سیستم جهتیابی هرگز نمی پرسد تا حالا کجا بودید؟ هرگز نمی پرسد چرا اینقدر طول کشیده به اینجا برسید؟ تنها وظیفه آن این است که به شما کمک کند از جایی که هستید به جایی که می‌خواهید برسید بروید. احساسات شما هم سیستم هدایت مشابهی برایتان فراهم می‌کنند، زیرا عملکرد اولیه آنها این است که به شما کمک کنند فاصله بین جایی که هستید و جایی که می‌خواهید بروید را طی کنید. برای اینکه به شکل مؤثری به جایی که می‌خواهید برسید، این که بدانید حالا نسبت به مقصد در کجا قرار دارید بسیار مهم است. اگر می‌خواهید تصمیم‌های آگاهانه‌ای نسبت به سفر خود بگیرید، درک جایی که در آن قرار دارید و جایی که می‌خواهید به آن برسید ضروری است. عوامل زیادی در محیط فیزیکیتان بر شما تأثیر می‌گذارند و اغلب دیگران از شما می‌خواهند یا اصرار دارند که رفتار متفاوتی داشته باشید تا تأثیر مثبتی بر تجربه آنها بگذارید. قوانین، مقررات و انتظاراتی که دیگران به شما تحمیل می‌کنند شما را احاطه می‌کنند. تقریباً به نظر می‌رسد همه می‌دانند که شما چگونه باید رفتار کنید، اما اگر از این تأثیرات خارجی که شما را هدایت می‌کنند استفاده کنید، غیر ممکن است که در مسیر جایی که در آن قرار دارید تا جایی که می‌خواهید به آن برسید به بیراه نروید. اغلب در تلاش برای راضی کردن دیگران به این سو و آن سو می‌روید و بعد متوجه می‌شوید هر چقدر سخت هم که تلاش کنید نمی‌توانید دائما در جهت راضی کردن آنها حرکت کنید و بنابراین نه تنها آنها را راضی نمی‌کنید بلکه خودتان هم راضی نمی‌شوید. به این دلیل که به جهت‌های بسیار مختلفی کشانده می‌شوید. مسیرتان به جایی که می‌خواهید به آن برسید معمولاً در این بین گم می‌شود. بزرگترین هدیه‌ای که می‌توانید به دیگران بدهید شادیتان است. بزرگترین هدیه‌ای که می‌توانید به دیگران بدهید شادی خودتان است. زیرا وقتی در وضعیت شادی و شعف و قدردانی هستید، کاملاً با جریان خالص و مثبت انرژی که در سرنوشت خودتان هستید در ارتباط هستید. و وقتی در این ارتباط هستید، هر چیزی یا هر کسی که در مرکز توجه شما قرار دارد از توجه شما سود میبرد. هیچ کس به دیگری برای اینکه خواسته هایش محقق شود نیاز ندارد. شما شخص خاصی باشید یا کارهایی برای آنها انجام دهید، همه آنها دسترسی مشابهی به جریان سعادت دارند، درست مانند شما. اغلب دیگران که درک نمی کنند آنها هم به این جریان دسترسی دارند، از اینکه نمی توانند خود را در جایگاه احساس خوب قرار بدهند رنج می برند و از شما می خواهند به شیوهی عمل کنید که باعث شود آنها احساس بهتری داشته باشند. اما وقتی که شما را مسئول شادی خود می کنند، نه تنها شما را معذب می کنند بلکه خود را هم در جایگاه اسارت قرار می دهند. زیرا نمی توانند رفتار دیگران را کنترل کنند و اگر این کنترل برای شادیشان ضروری باشد، در این صورت حقیقتاً به مشکل برمیخورند.
شادی شما به کارهای دیگران بستگی ندارد. شادی شما به کارهای دیگران بستگی ندارد، بلکه تنها به تعادل ارتعاشی خودتان وابسته است. شادی دیگران هم به شما بستگی ندارد، بلکه به تعادل ارتعاشی خودشان وابسته است. زیرا احساس هر کسی در هر لحظه تنها ترکیبی از انرژی‌های خودشان است. احساس شما به سادگی، به روشنی و همیشه نشانه تعادل ارتعاشی بین آرزوها و پیام ارتعاشی شماست که از دیدگاه خود آن را ساطع کرده اید. در این جهان هیچ چیزی مهمتر از این نیست که فرد درک کند چگونه ارتعاشی که از خود ساطع می کند با ارتعاش آرزوهایش هماهنگ است یا نه. احساس شما نشانه این است که آیا اجازه ارتباط با منبع را می دهید یا نه. هر احساس خوبی، هر آفرینش مثبتی، تمام فراوانی، شفافیت، سلامت، قدرت، سعادت و تمام چیزهایی که آنها را خوب میپندارید به احساس فعلی شما و بر رابطه‌ای که آن احساس ارتعاش با ارتعاش کسی که واقعاً می‌خواهید باشید و آنچه که واقعاً آرزویش را دارید بستگی دارد. هر فکری شما را به سندیگو نزدیکتر می‌کند یا از آن دورتر می‌کند. همانطور که به راحتی میتوان سفر موفقیت آمیز از فینیکس تا سندیگو را تصور کرد، به راحتی میتوان این سفر موفق از عدم امنیت مالی به امنیت مالی، از بیماری به تندرستی و از سردرگمی به شفافیت را تصور کرد. در سفرتان از فینیکس تا سندیگو ناشناخته های زیادی وجود نخواهد داشت، زیرا فاصله بین این دو شهر را درک می‌کنید. می‌دانید که کجای راه هستید و می‌دانید که مسیر اشتباه به بهای موفق نشدن تمام می‌شود. وقتی سیستم هدایت عاطفی خود را بشناسید نسبت به آنجا که می‌خواهید به آن برسید، هرگز دوباره سردرگم نمی‌شوید. همچنین با هر فکری که ارائه می‌کنید، احساس می‌کنید یا از نتیجه دلخواهتان دور می‌شوید یا به آن نزدیک می‌شوید. اگر از تأثیر دیگری به عنوان منبع راهنمایی خود استفاده کنید، گم می‌شوید و به بیراهه می‌روید. زیرا هیچ کس دیگری مانند شما فاصله بین آنجا که هستید و آنجا که می‌خواهید باشید را درک نمی‌کند. اما اگرچه آنها نمی‌توانند آرزوهای شما را به طور کامل درک کنند، همچنان به طور مداوم آرزوهای خود را به این ترکیب اضافه می‌کنند و بنابراین تنها زمانی که به احساس خود توجه می‌کنید، خود را به طور ثابت به سوی اهداف خود هدایت می‌کنید. آیا نگفتن به آن به معنی آری گفتن به آن است؟ قانون جذب اساس جهان ارتعاشی شماست. این یعنی جهان شما همه چیز را در بر می‌گیرد. وقتی به چیزی که دوست دارید توجه می‌کنید و به آن آری می‌گویید، آن را وارد ارتعاش خود می‌کنید. اما وقتی به چیزی توجه می‌کنید که نمی‌خواهید و به آن نه می‌گویید، آن را هم وارد ارتعاش خود می‌کنید. وقتی به آن توجه نمی‌کنید، آن را در بر نمی‌گیرید، اما نمی‌توانید چیزی را که به آن توجه می‌کنید حذف کنید، زیرا توجه شما به آن را هر بار و بدون استثناء وارد ارتعاشتان می‌کند. فصل 18. می توانید به تدریج فرکانس ارتعاشی خود را تغییر دهید. وقتی تصمیم می گیرید تفکر متفاوتی داشته باشید، لزوماً به این معنا نیست که همین حالا می توانید به سراغ آن فکر بروید. زیرا قانون جذب در رابطه با افکاری که از موقعیت فعلیتان به آن دسترسی دارید، چیزهایی برای گفتن دارد. البته نمی‌خواهیم بگوییم که در نهایت نمی‌توانید به آن برسید، همانطور که جایی وجود ندارد که از جایگاه فعلیتان در نهایت نتوانید به آن برسید،
اما نمیتوانید بلافاصله به سوی فکری جهش کنید که فرکانس ارتعاشی بسیار متفاوتی با افکار معمول شما دارد. گاهی یکی از دوستانتان که در حال حاضر در موقعیت احساسی بهتری نسبت به شماست، ممکن است شما را تشویق کند اینقدر فکر منفی نداشته باشید و افکار مثبت‌تری را انتخاب کنید، اما تنها به این دلیل که دوستتان در آن موقعیت احساسی بهتر است، به این معنا نیست که دوستتان میتواند شما را به آنجا ببرد، زیرا قانون جذب به شما اجازه نمیدهد فرکانس ارتعاشی متفاوتی با فرکانس معمول خود داشته باشید. و اگرچه می‌خواهید احساس بهتری داشته باشید، اما ممکن است احساس کنید نمی‌توانید آن فکر شاد را که دوستتان می‌خواهد پیدا کنید بیابید. می‌خواهیم شما درک کنید که سرانجام می‌توانید آن فکر را پیدا کنید و وقتی عمداً و به تدریج فرکانس ارتعاشی خود را تغییر دهید، می‌توانید بعد از دستیابی به آن موقعیت مثبت آن را حفظ کنید. وقتی درک کنید که همیشه می توانید محتوای ارتعاشی وجود خود را بدانید، بنابراین همیشه می توانید بدانید که نقطه جذبتان چیست. در این صورت کنترل خلاقانه آگاهانه‌ای از تجربه خود خواهید داشت و زمانی که درک کنید احساسات شما بازخورد مشخصی نسبت به محتوای ارتعاشی دانشتان ارائه می‌دهند، می‌توانید ارتعاش خود را به صورت عمدی و تدریجی تغییر دهید. به دنبال بهترین فکری که احساس خوب در شما ایجاد می‌کند و به آن دسترسی دارید باشید. انتخاب تفکر متفاوت همیشه واکنش عاطفی متفاوتی ایجاد خواهد کرد. بنابراین می توانید بگویید آگاهانه افکار را انتخاب خواهم کرد تا احساس بهتری داشته باشم. این تصمیم خوبی است، تصمیم بهتری که در واقع تصمیم آسانتری هم هست. این است که بگویید می خواهم احساس خوبی داشته باشم. بنابراین با انتخاب افکاری که احساس خوبی به من خواهند داد، سعی می کنم احساس بهتری داشته باشم. اگر تصمیمتان بر این است که برکت خود را دنبال کنید و بر موقعیتی در زندگی تمرکز کرده اید که اصلاً به برکت نزدیک نیست، تصمیمتان برای دنبال کردن برکتتان ناموفق خواهد بود، زیرا قانون جذب نمیتواند فکری را به نتیجه برساند که تفاوت ارتعاشی اینقدر شدیدی داشته باشد. اما اگر هدفتان این باشد که به بهترین فکری که احساس خوبی در شما ایجاد می کند دسترسی پیدا کنید، به راحتی می توانید به آن تصمیم جامه عمل بپوشانید. راه حل پیشرفت در مقیاس عاطفی ارتعاشی این است که آگاهانه از احساس خود آگاه باشید و حتی نسبت به آن حساس باشید، زیرا اگر از احساس خود آگاه نباشید درک نمی کنید که در این مقیاس به چه سمتی حرکت می کنید. اگر وقت بگذارید و آگاهانه احساسی را که در حال حاضر تجربه می کنید تعیین کنید، در این صورت هر پیشرفتی در احساستان به معنی این است که به سمت هدف پیشرفت می کنید، در حالی که تقویت هر احساس منفی به این معنی است که در مسیر اشتباه حرکت می کنید. بنابراین روش مناسب برای با احساس خود بالا رفتن از این مقیاس عاطفی ارتعاشی این است که همیشه به دنبال احساس تسکین ناشی از آزاد کردن افکار مقاوم و جایگزینی آن با افکار پذیراتر باشید. جریان سعادت همیشه در درون شما جاری است و هرچه بیشتر به آن اجازه دهید بیشتر آن را احساس می کنید. هرچه بیشتر در برابر آن مقاومت کنید احساس بدتری خواهید داشت. فصل 19. تنها شما می توانید بدانید که چه احساسی نسبت به خود دارید. وقتی انتظار چیزی را دارید در راه است. وقتی چیزی را باور دارید آن چیز در راه است.
وقتی از چیزی میترسید آن چیز در راه است. دیدگاه یا خلق و خویتان همیشه به آنچه که دارید به سوی شما میآید اشاره می کند. اما هرگز در نقطه جذب فعلی خود گیر نیفتاده اید. تنها به این دلیل که این افکار، باورها، دیدگاهها و خلق و خوها را در مسیر فیزیکی خود انتخاب کرده اید. به این معنی نیست که همچنان پاسخهای مشابه آنها را جذب خواهید کرد. شما نسبت به تجربه خود کنترل خلاقانه دارید و با توجه به سیستم هدایت عاطفی خود می توانید نقطه جذب خود را تغییر دهید. اگر چیزهایی را تجربه می کنید که دوست ندارید آنها را تجربه کنید، باید باور خود را تغییر دهید. اگر چیزهایی را تجربه نمی کنید که می خواهید تجربه کنید، باورتان باید تغییر کند. هیچ شرایطی آنقدر شدید نیست که نتوان با انتخاب افکار متفاوت آن را تغییر داد. با این حال انتخاب افکار متفاوت نیاز به تمرکز و تمرین دارد. اگر همچنان مثل گذشته تمرکز کنید و مثل گذشته فکر کنید و باورهای شبیه گذشته داشته باشید، در این صورت هیچ چیزی در این تجربه شما تغییر نخواهد کرد. زندگی همیشه در حرکت است، بنابراین شما نمیتوانید گیر کنید. بعضی از دوستان فیزیکی ما میگویند من گیر کردم. مدت زیادی است که در اینجا هستم و نمیتوانم از اون بیرون بیایم. گیر کردم. و ما همیشه توضیح میدهیم که ثابت ماندن یا گیر کردن امکان پذیر نیست، زیرا انرژی و بنابراین زندگی همیشه در حرکت است. اوضاع همیشه در حال تغییر است. اما علت این که احساس میکنید گیر کرده اید این است که وقتی مدام افکار یکسانی دارید همه چیز تغییر میکند، اما دوباره به همان چیزی مشابه تبدیل میشود. اگر میخواهید اوضاع به چیز دیگری تغییر کند، باید افکار متفاوتی داشته باشید و برای این کار تنها لازم است با روش‌های ناآشنا به موضوعات آشنا بپردازید. دیگران نمیتوانند آرزوها یا احساسات شما را درک کنند. دیگران اغلب مشتاقند که شما را هدایت کنند. افراد بیشماری با ایده ها، قوانین، مقررات و پیشنهادهای بیپایانی هستند که به شما میگویند چگونه باید زندگی کنید. اما هیچ کدام از آنها نمیتوانند تنها چیزی را که در دستیابی به آرزوهایتان اهمیت دارد در نظر بگیرند. دیگران نمیتوانند محتوای ارتعاشی آرزوهای شما را درک کنند و نمیتوانند محتوای ارتعاشی جایگاه شما را بفهمند. بنابراین به هیچ وجه توانایی هدایت شما را ندارند. حتی زمانی که بهترین نیت را دارند و به دنبال سعادت مطلق شما هستند، نمیتوانند. اگرچه بسیاری از آنها اغلب تلاش می‌کنند خودخواه نباشند، هرگز نمی‌توانند آرزویشان برای شما را از آرزویشان برای خودشان تفکیک کنند. هیچ شخص دیگری نمی‌داند چه چیزی برای شما مناسب است. وقتی به خاطر می‌آورید که وقتی کسی درخواست می‌کند همیشه اجابت می‌شود، آیا در این صورت نمی‌توانید بی‌نقص بودن محیطی را که هر دیدگاه خاصی فرصت انتخاب دارد احساس کنید؟ تصور کنید که می‌خواهید در کارگاه هنر فرصت دادن آبراهام هیکس شرکت کنید. می‌دانید که این کارگاه چه زمانی و در کجا برگزار می‌شود و در برنامه زمانی خود وقت گذاشته اید که به آن بروید. بنابراین با راحتی نسبی تمام تصمیم‌های مناسب را برای خودتان می‌گیرید. به فهرست تقریباً 50 سمیناری که در طول سال بعد برگزار خواهد شد نگاهی می‌اندازید و زمان و مکانی را که از همه برایتان بهتر است انتخاب می‌کنید. متوجه می‌شوید که سمیناری در شهری که شما زندگی می‌کنید برگزار خواهد شد، اما تاریخ آن با کار دیگری که برنامه ریزی کرده اید انجام بدهید تداخل دارد. بنابراین به دنبال گزینه دیگری می‌گردید. تاریخی را پیدا می‌کنید که با وقت خالی شما هماهنگ است و در آن قالب زمانی به دنبال سمیناری می‌گردید.
سمیناری را پیدا می کنید که در شهری برگزار می شود که همیشه می خواستید آن را ببینید. بنابراین با انتشارات آبراهام هیکس تماس می گیرید. بلیط آن سمینار را تهیه می کنید. از آنجا که در شهری که سمینار در آن برگزار می شود زندگی نمی کنید، متوجه می شوید که نیاز به جایی برای اقامت و وسیله حمل و نقل تا آن شهر دارید. بنابراین با در نظر گرفتن خواسته ها و نیازهای خاص خود چند برنامه ریزی می کنید. به دلیل بعد زمان تصمیم می گیرید با هواپیما بروید و هتلی را که چند خیابان با هتل سمینار فاصله دارد انتخاب می کنید. چون عضو برنامه اهدای جوایز آنها هستید و با این کار می توانید هتل را با نرخ مناسبی تهیه کنید. همچنین تشک‌هایی را که این هتل‌های زنجیره‌ای خاص ارائه می‌کنند ترجیح می‌دهید. زمانی که به شهر سمینار می‌رسید، ماشین مورد علاقه خود را از چندین آژانس اجاره خودرو اجاره می‌کنید و در مسیر هتل در رستورانی که کاملاً با ذائقه شما هماهنگ است و قیمت آن کاملاً در حد بودجه شماست غذا می‌خورید. کاملاً به خودتان رسیده‌اید. در حقیقت زمان کاملا فوق‌العاده‌ای را برای خودتان برنامه ریزی کرده اید. اما اگر انتشارات آبراهام هیکس تصمیم می گرفت با توجه به تجربه گستردهشان در ارائه سمینارها در موقعیت بهتری برای شما برنامه ریزی کند چه می شد؟ بنابراین بر اساس آنچه که از میان هزاران شرکت کننده سمینارهایشان شنیده بودند تصمیم میگیرند که برای شما برنامه ریزی کنند. بر اساس آدرستان فرض می کند که ترجیح می دهید در شهر خودتان به سمینار بروید. بنابراین در همان شهر شما را ثبت نام می کند. شما توضیح می دهید که تداخل زمانی دارید. بنابراین آنها تصمیم خود را تغییر می دهند و بلیط سمینار در شهری که ترجیح می دهید را برایتان می فرستند. به این شکل تصمیم می گیرند که کدام خط هوایی برای شما مناسب تر است. از کدام آژانس اجاره خودرو ماشین اجاره کنند. روی چه تختی در هتل بخوابید. چه غذایی بخورید. انتخاب‌هایشان آنقدر برای شما رضایت بخش نیستند. شما بهتر می توانید این تصمیم‌ها را برای خودتان بگیرید. زمانی که به خاطر می آورید که هر کس درخواست کند اجابت می شود، چقدر حیرت انگیز و مناسب است که خودتان تصمیم بگیرید. زیرا جهان بدون وجود فرد واسطه‌ای که از سوی شما بخواهد در امور دخالت کند، به شکل کارآمدتری عمل می کند. هیچ کس دیگری نمی داند چه چیزی برای شما مناسب است. فقط خودتان می‌دانید. همیشه در هر لحظه می‌دانید چه چیزی برایتان از همه بهتر است.